خانواده مکرم شهید عزیز مجید قربانخانی، آقای افضل قربانخانی پدر گرامی شهید. سلام علیکم. خوب هستین آقا جان؟ احوالتون چطور؟ قربون شما برم. خوبید انشاءالله؟ ممنونم بزرگواری. خانم فاطمه کاشوند مادر گرامی شهید، سلام علیکم. سلام عرض می‌کنم خدمت شما. خوشحالیم که چنین روزی در خدمت شما هستیم. آقا جان، من یه دونه پسر داشتم، آقا مجید، در شروع دامادی بودن، قسمت نشد. خدا انشاءالله درجات شهید کنم. بله، پیگرش سال 94 شهید شد. چند سالشون بود؟ 25 سالش بود. پیکرش هم سال 98 برگشت آقا مجید. بعد من 2 تا دختر دارم که دخترم اصلا نمیدونم ناخودآگاه بود، قسمت بود. دیروز رفتن آزمایش و اینا که عقدشون، من اصلا نمیدونم چجوری شد، چون من 8 ساله هیچ مراسم جشنی نرفتم. آوردیم خدمت شما که امروز عقدشون بهتر باشه. اگه عیبی نداره. ممنون میشم ازتون. زینب خانم قربانیست. بله خیلی بشینید بهتون بشینید. آقا هم آقا احسان حشاری هستید. بله شما هستید. مریم کلام الله مجید و آینه و شمدان و 14 سکه. بله خیلی سلام عرض میکنم آقا. قرار بود مهریه من 69 تا باشه به نیت حروف ابجد اسمم و تاریخ تولد داداش مجید، ولی چون شما 14 تا بیشتر نبود دیگه ما هم گفتیم هرچی آقا بگن. 14 تا بیشتر نمیخوام. خدا انشالله به زندگیتون برکت میده، شیرین میکنه زندگیتون. اصل کار اینه، مهریه و اینا چیزای مهم نیست. خیلی خوب. حالا زینب خانم من رو وکیل کنید که عقدتون رو با آقا احسان بخونم. بله آقا. وکیلم؟ بله بله. آقا احسان من رو وکیل کنید که عقدتون رو با زینب خانم بخونم. وکیلم؟ بله. بسم الله الرحمن الرحیم. علی کتاب الله و سنت نبیه و منهاج امیر المؤمنین و الائمة المعصومین علیهم السلام. به همسری دائمی دادم خانم زینب قربانخانی رو به آقای احسان عطایی هارونیه به مهریه کلام الله، آینه و شمدان و 14 سکه بهار آزادی و به شروطی که در عقدنامه قید شده. اون شروطم جزو موارد عقد ماست. همسری خانم زینب قربانخانی را برای آقای احسان عطایی هارونیه قبول کردم به همون مهریه و همون شروط. انکحت و موکلتی زینب لموکلی احسان على الصداق و على الشروط. قبلت النکاح لموکلی احسان على الصداق و على الشروط. زوجت موکلتی زینب بموکلی احسان على المهر و على الشروط. قبلت التزویج لموکلی احسان على المهر و على الشروط. انشاءالله مبارکه. انشاءالله زندگی شیرین داشته باشید، با هم بسازید، با هم همکاری کنید در همه امورتون. انشاءالله با هم با محبت و صفا و صداقت رفتار کنید. انشاءالله فرزندان زیادی هم خدا بهتون بده. زنده باشید. فقط آقا جان ما انگشترم وقت نکردیم بگیریم، یه انگشتر به من همسرم محبت کنیم. یاد اینجا داشت بدم به 2 تامون آقا جان. خدا انشاءالله حفظتون کنه. انشاءالله موفق و معید. انشاءالله شیرین باشه زندگیتون. برید به امون خدا. برید آقا جان، این خواهشم از شما دارم، یه لطف بکنی که به مادر آقا مجید بگین روسریش عوض کنه. مادر آقا مجید روسریشون مشکش بله. لباس مشکیتون رو عوض کن. اگر ماها میدونستیم، چشممون باز بود، میفهمیدیم که اینها چه مقاماتی دارن، عوض
عزاداری و گریه و اینا شادی را مینداخت. مدام ها چشمون نزدیک بینه، نمیفهمیم اینا در کجا هستن، چه حالی داشتن.